مونا خب چت شده؟ نمیدونم. ضعیف شدم. خیلی حالت تهوع دارم. پس یه دکتر خوب برو لطفاً. باید یه دکتر خوب برم. مونا این پیرهن مال کیه؟ خب مال دادا شاجه‌یه. اومده بود اینجا، یادش رفت. چه جالب. شاه میرم یه پیرهن اینجوری داره ولی لاهور که رفته بود جا گذاشته. آره، این شرکت فقط یه پیراهن دوخته، اونم واسه شاه میره توه. کس دیگه هم نمیتونه بپوشه. چرا ناراحت میشی؟ نکنه تو هم از دادا شاجه‌ی خوشت میاد؟ نه، اون با دختر مورد علاقه‌اش ازدواج کرد. علاقه دیگه چیه؟ ممکنه تغییر کنه. تو باور داری که علاقه تغییر میکنه؟ علاقه تغییر میکنه اما عشق نه عزیزم. بچه دارن؟ نه، هنوز نه. پس ازش بخواه که زن دومش بشی. شوخی کردم بابا، خدا نکنه اینجوری بشه. من همیشه دعا میکنم که یه مرد خوب و کامل بیاد تو زندگیت. حالا اینا رو بیخیال. تو بگو چطور شد اومدی اینجا؟ رفته بودم پیش دکتر. پیش دکتر چرا؟ دوباره درمان شروع کردم. آزرا حواست کجاست؟ وقتی این درمان شروع میکنی به خاطر هزینه‌اش دعوات با شاهمیر شروع میشه. بعدم میای پیش من و شروع میکنی به گریه کردن. نه، اینجوری نمیشه. من تو چشمای شاهمیر علاقه به بچه رو دیدم. چطور؟ دیشب که از لاهور اومده بود نشسته بود پای لپتاپش و عکسای بچه ها رو میدید. از اونجا فهمیدم دیگه دلش بچه میخواد. حالا میبینی منو درمان میکنه، اونم با ذوق و شوق.